بخش سوم. طهمورث، پادشاهی که دیوان را به زنجیر کشید. سالهای بسیاری گذشت. آتشی که روزی تنها جرقه‌ای کوچک میان سنگها بود، اکنون در سراسر سرزمین انسان روشن می‌سوخت و شب‌های تاریک را پس می‌راند. هوشنگ، شاه بزرگ، جهان را از ترس و سرما نجات داده بود. اما زمان حتی بر پادشاهان نیز رحم نمی کند. اکنون بدن او پیر و خسته شده بود و می دانست که روزهای آخرش نزدیک است. طهمورث جهان را دید، اما آرامش در دلش نبود. او می دانست که در سایه های زمین موجوداتی پنهانند که از انسان نفرت دارند. جهان آرامتر از گذشته شده بود. انسان‌ها زمین را شخم می‌زدند، حیوانات را رام می‌کردند و در کنار آتش شب‌ها را با آرامش سپری می‌کردند. اما پشت کوه‌های دوردست، در غارهایی که نور هرگز به آنها نمی‌رسید، تاریکی هنوز زنده بود. در اعماق کوهستان، جایی دور از سرزمین انسان، موجوداتی زندگی می کردند که نه نور را دوست داشتند و نه آرامش را. دیوان، فرزندان تاریکی که قرنها در سایه ها پنهان مانده بودند و اکنون دوباره بیدار می شدند. فرمانروای آنان دیوی بود بزرگ و سهمگین، با شاخهایی سیاه چون شب و چشمانی همچون آتش گداخته. می‌گفتند هر جا قدم می‌گذارد گیاهان خشک می‌شوند و زمین از ترس می‌لرزد. شبی سرد و بی ستاره، زمانی که مردم در کنار آتش‌هایشان خوابیده بودند، صدایی عجیب از دل کوه‌ها برخاست. صدایی شبیه غرش حیوانی ناشناخته. و سپس تاریکی حرکت کرد. دیوان از دل مه بیرون آمدند. سایه های عظیم با پنجه های سیاه و چشمانی سرخ. خانه ها را ویران کردند، روشنایی امید را از میان بردند و فریاد انسان ها شب را پر کرد. وقتی طهمورث ویرانی را دید، سکوت نکرد. او خاکستر خانه ها را در مشت گرفت و سوگند خورد که تا آخرین نفس زمین را از وجود دیوان پاک کند. فرمان شاه در سراسر سرزمین پیچید. مردان و زنان جنگجو با نیزه‌های سنگی و مشعل‌های آتشین گرد هم آمدند. آنها ارتشی بزرگ نداشتند، اما امید و خشم در دلهایشان شعله می‌کشید. سپاه کوچک انسان به سوی کوههای تاریک حرکت کرد. هر قدمی که برمی داشتند، هوا سردتر و سکوت سنگین‌تر می‌شد. گویی خود زمین از آنچه در پیش بود هراس داشت. در دل مه صداهای عجیب شنیده می‌شد. زمزمه‌هایی نامفهوم، خنده‌هایی دور و سایه‌هایی که میان سنگ‌ها حرکت می‌کردند. بعضی از جنگجویان برای نخستین بار ترس واقعی را احساس کردند. ناگهان دیوان از دل تاریکی بیرون پریدند. کوهستان با فریادشان لرزید و نبردی آغاز شد که انسان تا آن روز هرگز مانندش را ندیده بود. مشعل‌ها در هوا می‌چرخیدند.
سنگ‌ها خرد می‌شدند و صدای برخورد سلاح‌ها با پنجه‌های دیوان در سراسر کوهستان می‌پیچید. زمین از خون و خاکستر پوشیده شده بود. و آنگاه در میان دود و تاریکی فرمانروای دیوان ظاهر شد. غولی عظیم که سایه‌اش روی زمین می‌افتاد و چشم‌هایش چون دو آتش سرخ در شب می‌درخشید. طهمورث شمشیرش را محکم گرفت و به سوی دیو حمله بود. نبرد آن دو چنان سهمگین بود که گویی خود کوهستان در حال شکستن است. اما سرانجام طهمورث بر دیو چیره شد. او زنجیرهای آهنین را بر گردن فرمانروای دیوان انداخت و او را بر زمین کشید. از آن روز مردم او را دیوبند نامیدند، شاهی که تاریکی را به زنجیر کشید. دیوان شکست خورده در برابر شاه زانو زدند. آنها برای نجات جان خود پیشنهادی عجیب آوردند، هدیه‌ای که سرنوشت انسان را برای همیشه تغییر می‌داد. دیوان راز نوشتن را به انسان آموختند. نشانه‌هایی که می‌توانستند صداها، اندیشه‌ها و خاطره‌ها را برای همیشه نگه دارند و انسان برای نخستین بار توانست دانشش را از فراموشی نجات دهد. سالها بعد نام طهمورث در سراسر جهان پیچیده بود. شاهی که دیوان را شکست داد و دانش را به انسان رساند. اما در افق آینده پادشاهی دیگر در حال طلوع بود. جمشید، شاهی که شکوهش جهان را دگرگون می کرد. قسمت بعد، جمشید، پادشاه طلایی شاهنامه. اگر دوست داشتی ادامه بدی، لایک کن و سابسکرایب رو بزن. شیر و کامنت یادت نره.